در بین موجوداتی که الله متعال پیدا کرده، در همه موجودات اگه خرد و بزرگ است، انسان یک حیثیت جداگانه داره. الله برش ارزشی خیلی جداگانه قائل شده، به انسان یک استعداد خاص داده و قوه حاکمیت برش داده که حاکمیت بکنه در سر کائنات و از کائنات استفاده بکنه. از او خاطر است که الله این توانمندی را به انسان بخشش کرده که حتی تا سیاره هایی که در فضا موجود است از اونجا استفاده بکنه. آن چیزی که در روی زمین از بحر و بر، از خشکه و دریا میبینیم، اگر از حشره و پرنده و حیوان میبینیم، کلش مورد استفاده انسان قرار گرفته و الله متعال امی استعداد به انسان نصیب کرده. از این معلوم میشه که در بین موجودات الله متعال انسان مشخص کرده به مکلفیت، یعنی مخاطب کتاب خود و وحی خودم انسان قرار داده. پس معلوم شد که اصلی موضوع قرآن کریم بحث از انسان است. انسان چه قسم بحث میکنه؟ الله متعال انسان اول معرفی میکنه، خود انسان با خودش شناسایی میکنه که کیست و بعد از اون مسئولیتش انگشت نما میکنه که در دنیا آمده چی مسئولیت داره، مسیرش انتخاب میکنه که کدام طرف و کدام جهت روان است. از او خاطر قرآن کریم کل راه های زندگی انسان هم در دنیا و هم در آخرت مکمل واضح میکنه. هیچ چیز در یک زاویه و گوشه تاریک باقی نمیمونه، قرآن او را معرفی میکنه. این عده از علما قائل به ایستن که اصل موضوع مرکزی قرآن کریم یا محور قرآن کریم انسان مکلف است. تقریبا دلایلشان هم قناعت بخش است و واقعیت هم نظر به وضعیت انسان که ببینی در کدام وضعیتی که زندگی میکنه لایق هم است که باید موضوع قرآن کریم انسان باشه. تعداد دیگری از علما قائل به است که موضوع قرآن کریم توحید است، عقیده یکتا پرستی الله متعال، الله را یک دانستن. البته در بین اردو نظریه چندان تفاوت وجود نداره. انشالله اصلا گپ است که انسان هم فقط وقتی مورد بحث قرار میگیره که حالاتش بررسی شود که آدم چی نظریه و عقیده داشته باشه، به کدام سمت حرکت بکنه. اولین چیزی که برای انسان مناسب و ضروری است شناخت الله متعال است و شناخت الله متعال آغاز یا ابتدایش از یک تا پرستی شروع میشه. زمانی که یک انسان عقیده بکنه که مستحق عبادت تنها الله متعال است، رب تنها الله متعال است، خالق تنها الله متعال است، بازگشت ما خالص به سوی الله میشه، گناه ها را الله میبخشه، رزاق الله است. این موضوعات باید هر انسان بدانه و این اصل مسئولیت یا وظیفه انسان است. علما یا محدثین و مفسرین اکثریتش قائل به است که قرآن کریم کل محورش توحید الله است. یا از توحید گپ میزنه یا از شرک، یا از اهل توحید یا از اهل شرک ضدش است، یا از کسانی که مخالفت توحید میکنه از وا سخن میگه، یا ثمره و نتیجه موحدین و مخالفین ذکر میکنه، و یا دلایل توحید قرآن ذکر میکنه، یا ثمرات توحید ذکر میکنه، یا مسائلی که تعلق به توحید داره در قرآن کریم ذکر میشه. از او خاطر موضوع مرکزی قرآن کریم توحید است. در بین اردو نظریه کدام تفاوت وجود نداره. کسی حالات انسان اول مد نظر میگیره، از او خاطر میگه موضوع قرآن کریم توحید است. کسی اصل شخص در نظر میگیره که الله او را مکلف به حالت کرده، به حالت توحید کرده که او انسان است. در حقیقت در بینشان تضاد وجود نداره. کتاب الله متعال از هر دو محور بحث میکنه، هم انسان و هم حالاتی که خیلی ضرور است برای انسان، هر دویش در نظر میگیره.